در هفته گذشته چهره‌های سرشناس دنیای ورزش حاشیه‌های جالبی داشتند. ماریو بالاتلی با ماشین فراری جدیدش تو خیابونای میلان دیده شد. ماریو شاراپووا از احساسش نسبت به فصل بهار حرف زده و شوماخر قهرمان در اتاق 17 میلیون دلاریش هنوز در کماست. آقای خاص هم در شادی بعد از گل شاگردانش اونم وسط بازی شرکت کرد. با اسپورت استارز از اتفاقات و حواشی جذاب و دیدنی ورزشکارای معروف دنیا با خبر خواهید شد. سلام، در این برنامه اخبار مربوط به چهره‌های شناخته شده دنیای ورزش در هفته‌ای که گذشت، معرفی برترین ورزشکاران هفته، حاشیه‌های جذاب و دیدنی و سریع‌ترین فوتبالیستای جهان در بخش تاپ 10 هفته، عکس‌های برگزیده و در بخش پایانی هم سری خواهیم زد به دنیای ستاره‌های ورزش جهان در شبکه‌های اجتماعی. شما بیننده اسپورت استارز هستید. با بهترین فوتبالیست جهان در سال 2013 شروع می‌کنیم. ستاره معروف رئال مادرید با وجود اینکه نقش بسزایی در برد 5-0 تیمش در مقابل رایو والکنو در لیگ اسپانیا داشت، اما بعد از بازی با صدای سوت و اعتراض هواداری رئال مادرید مواجه شد. اونا اعتقاد داشتن رونالدو شانسای گل زیادی رو در این بازی از دست داده. همه فکر می‌کردن که رونالدو بعد از این بازی و شنیدن اعتراض هوادارا روحیه خوبی نداشته باشه، اما ایشون صبح روز بعد از بازی همراه با دوست دخترش ایرینا شیک سری به مجله ووگ زدن و روز خودشونو با عکاس معروف مارینیو تستیانو شروع کردن تا به شایعه ناراحتیش از هواداران خاتمه بده. دنی میرز مدافع سابق منچستر سیتی در حال تلاش برای خرید سهام شرکت معروف صنایع غذایی وست کورنوال پستی دیده شده. میرز 36 ساله که بعد از بازنشستگی از فوتبال در سال 2009 به عنوان کارشناس در بی بی سی مشغول به کار شده بود، حالا قصد داره وارد دنیای تجارت بشه. اون با این کار جاپای افرادی مثل فردینان، گری نویل، رایان گیگز و رابی فالر گذاشت که در دنیای فوتبال به شغل دیگه ایم روی آوردن. ریو فردینان مدافع منچستر یونایتد صاحب رستوران ایتالیایی روسو در منچستره. ستارگان دیگه منچستر مثل نویل و گیگز هم به تازگی کافه فوتبال رو در لندن افتتاح کردن. مهاجم سابق لیورپول رابی فولر هم سهامدار یک رستوران معروف در کوالالامپور مالزیه. فکر میکنی بهترین دوست مهاجم بلندقامت پاریس سن ژرمن کی میتونه باشه؟ زلاتان ابراهیموویچ همیشه بعد از اینکه گل میزنه و یا تیمش موفق به پیروزی میشه، خوشحالی خودشو با دوست صمیمیش ماکسل تقسیم میکنه. ماکسل در تیم‌های مختلفی مثل آژاکس، بارسلونا و حالا هم در پاریس سن ژرمن این ستاره سوئدی رو همراهی میکنه. خلاصه هر جا زلاتان باشه، ماکسل هم اونجا دیده میشه. و اما خبری هم داریم از ستاره افسانه ای آرسنال و تیم ملی فرانسه، تیری آنری. اون بعد از موفقیت در عرصه بازیگری فوتبال، حالا قصد داره به عنوان کارشناس شبکه تلویزیونی بی بی سی در جام جهانی 2014 برزیل هم حضور پیدا کنه. جسی رودریگز مهاجم جوان رئال مادرید در دیدار با شالکه در لیگ قهرمانان دچار پارگی رباط صلیبی شد. پزشکان رئال مادرید بعد از عمل جراحی و معاینه و بررسی عکسای زانوی جسی ابراز امیدواری کردند که اون میتونه در فصل بعد لالیگا هم حضور پیدا کنه. مجله هیوت لیوینگ در آخرین شماره خودش به سراغ دختر زیباروی تنیس جهان ماریا شاراپووا رفت و ازش در مورد بهار و لذت‌های بهاری پرسید. خب اینم از پاسخ ماریا. وقتی فصل بهار میرسه، منتظر میشیم تا همه چیزای زیبا و خیال‌انگیزی رو ببینیم که بهار با خودش به زندگیمون میاره. وقتی طبیعت اینجوری تغییر میکنه، این نکته رو با آدم یادآور میشه که زندگی هم میتونه گاهی زمستونی و گاهی بهاری باشه.
برای من این چیزای خوب و خیال انگیز میتونن لباس گلدارای بهاری، بازیگوشیام و البته بستنیای خوشمزه باشن. یکی از کارهای مورد علاقم که تو یه روز آفتابی بهاری انجام میدم اینه که تو تراس خونم بشینم و از خوردن یه بستنی تمشکی لذت ببرم. واقعا بهار بهترین فصل برای منه، چون میتونم همه یه چیزاییو که بهشون علاقه دارم و داشته باشم. تقریبا 100 روز از به کما رفتن ستاره فرمول وان جهان که در تاریخ 29 دسامبر دچار حادثه اسکی شد میگذره. مدیر برنامه‌های مرد افسانه‌ای فرمول وان جهان اعلام کرد که در صدد تا اسم مسابقات جدیدی که در استادیوم بحرین انجام میشه رو به عنوان به افتخار شوماخر تغییر بده تا یاد و خاطره قهرمان فرمول وان جهان همیشه زنده بمونه. شوماخر این روزا به خونه خودش منتقل شده و در اتاق 17 میلیون دلاری که توسط همسرش برای ادامه روند بهبودیش آماده شده و مملو از تجهیزات پزشکی بستریه. خودنمایی بالوتلی با فراری قرمزش در خیابونای میلانم سر و صدای زیادی به پا کرده. این فوتبالیست غنایی تبار روز یک شنبه بعد از چرخ زدن با فراریش تو مرکز شهر میلان، وقتی هیولای قرمزش رو کنار یکی از شلوغ‌ترین خیابونای میلان پارک میکرد، توجه همه رو به خودش جلب میکنه. اما روبینیو رابطه که خوب و صمیمی با سوپر ماریو داره. اونا آخر هفته خوبی رو در میلان ایتالیا با هم گذروندن و با به اشتراک گذاشتن عکس‌ها و ویدیوهای دو نفرشون در شبکه‌های اجتماعی با عنوان خنده شاد باعث جلب توجه هوادارانشون شدن. پیراهن جدید آرسنال قبل از همه به اوزیل رسید. ستاره تیم آرسنال مسعود اوزیل از بازی ماه پیش در برابر بایر مونیخ دچار مصدومیت شد، اما یه قرارداد 42 میلیون پوندی به نظر اونو از سقوط دور میکنه. اوزیل روز سه‌شنبه در حالی که پیراهن شماره 11 آرسنال در دستش بود، نزدیکای خونش توی لندن دیده شد. به نظر اوزیل علی‌رغم اینکه پیراهن فصل آینده توپچی‌های لندن هنوز به نمایش در نیامده، این پیراهن رو برای خودش از قبل سفارش داده. البته عکس این پیراهن در توییتر رسمی باشگاه آرسنال منتشر شده. اوزیل علاوه بر پیرن آرسنال یه آیپد هم توی دستاش بوده و از مرسدس SLS 200,000 پوندیش پیاده شده. خب بالاخره یه آلمانی هر جا بره مرسدس بنزش هم با خودش میبره. ستاره های منچستر یونایتد به قربانیان تیم منچستر در سانحه هوایی سال 1958 مونیخ ادای احترام کردند. بازیکنان منچستر یونایتد قبل از بازی در برابر بایر مونیخ در حرکتی انسان دوستانه یاد قربانیان سانحه هوایی که برای بازیکنان و کادر فنی تیم منچستر در سال 1958 در سفر به مونیخ رخ داد رو گرامی داشتند. مایکل کریک در این باره گفت: وقتی میای اینجا و میبینی هوادارهای منچستر رو این یاد بود نوشتن منچستر یونایتد هرگز نمیمیره، دلگرم میشی. مورینیو گفت این خوشحالی نبود. به خاطر این دویدم که به بازیکنان بگم دقایق آخر رو چطوری بازی کنن. وقتی دمبابا گل پیروزی بخش تیمش در بازی برگشت در مقابل پاریس سن ژرمن رو زد، مورینیو با سرعت خودشو به حلقه شادی بازیکنانش رسون و شروع به صحبت با اونا کرد. اون بعد از صعود تیمش به مرحله بعد گفت: چون من میدونستم در اون لحظات بازیکنانم میخوان شادی کنن و فکر کنن که بازی تموم شده، خواستم بهشون گوشزد کنم که تمرکزشون رو از دست ندن. مک روری قهرمان مسابقات گلف ماسترز آمریکا. روری باور داره که قهرمانیش در مسابقات گلف ماسترز بدون تایگر وود قهرمان افسانه‌ای گلف زیاد بهش نچسبیده، اما خوشحاله که داره به رکورد اون نزدیک میشه. اما در هوای آفتابی آگوستا کارولینا وزنیاکی دوست دختر روری هم همراهش بود. مک روری همیشه بعد از ضرباتش به دوست دخترش نگاه میکرد و با همدیگه میخندیدن. برو لوئیس برو! این جمله‌ای بود که دوست دختر لوئیس همیلتون راننده تیم مرسدس بنز در رقابت‌های بحرین به زبون آورد. نیکول شرزینگر در تمام طول مسابقه از دوست پسرش حمایت کرد تا همیلتون بتونه به عنوان سریع‌ترین راننده رقابت‌های خلیج پادشاهی بحرین رو به پایان برسونه. خواننده وان دایرکشن در جمع طرفدارای چلسی. خواننده گروه پاپ وان دایرکشن نیال هوران علی‌رغم برنامه کاری شلوغش نتونست از دیدن بازی چلسی و پاریس سن ژرمن بگذره و خودشو به ورزشگاه استنفورد بریج رسوند.
یکی از شخصیت‌های مهم دیگه‌ای هم که این بازی رو از نزدیک می‌دید، رئیس جمهور سابق فرانسه آقای سارکوزی بود که امیداش برای سود پاریسیا نقشه براب شد. نامزد فرانک لمپارد هم خیلی آروم کنار پدر شوهرش نشسته بود و مسابقه همسر آیندهش رو تماشا می‌کرد. البته لمپارد هم حسابی سنگ تموم گذاشت براش. بعد از صعود رئال مادرید و حذف بارسلونا، دیگه کریستیانو رونالدو عزمشو حسابی جذب کرده که رکورد گلزنی مسی در یک فصل از لیگ قهرمانان اروپا رو بشکنه. ستاره رئال مادرید که با زدن 14th گلش در این فصل از لیگ قهرمانان اروپا تونست یک قدم دیگه برای پشت سر گذاشتن رکورد گلزنی مسی پیش بره، حالا باید ببینیم اون میتونه با زدن 15th گل اروپاییش در این فصل یک رکورد افسانه‌ای رو خلق کنه یا نه. المپیک کریس هوی دوچرخه همیشگیش رو به یک ماشین چهارچرخ تغییر داد تا به رویاهاش برای شرکت در مسابقه 24 ساعته لمانز تحقق ببخشه. آقای کریس هوی با امضای قرارداد جدیدش برای شرکت در مسابقات قهرمانی جی تی انگلستان یک قدم دیگه به سوی تحقق رویاهاش برداشته و عضو جدید آکادمی نیسان و تیم آر جی ان شد. اون که اولین ماشین مسابقه ایش رو سال گذشته آماده کرده بود، اظهار کرده که جاه طلبیش برای پیروزی در مسابقات 24 ساعته لمانز درست مثل پارساله و هیچ تغییری نکرده. اما بهترین بازیکن مرد هفته ما، کوکه گلزن تیم اتلتیکو مادریده که برای اولین بار به مرحله 1/4 نهایی لیگ قهرمانان اروپا راه پیدا کرده. این بازیکن 22 ساله در مادرید اسپانیا به دنیا آمده و فوتبال حرفه‌ای خودشو از همین تیم اتلتیکو مادرید آغاز کرده. کوکه در سال 2009 اولین حضور خودشو در لیگ اسپانیا تجربه کرد و در سال 2012 هم عضو تیم ملی اسپانیا در المپیک لندن بود. اون پیشنهادهای زیادی از تیمای مختلف دنیا داشته، اما هیچ وقت تیم محبوب خودشو عوض نکرده و ظاهراً در اتلتیکو مادرید موندگار خواهد بود. شما بیننده ی اسپورت استارت هستید و حالا قصد داریم به سراغ ورزش بانوان بریم و بازیکن زن برتر هفته گذشته رو به شما معرفی کنیم. اتحادیه بسکتبال زنان آمریکا بهترین زنان بسکتبالیست هفته رو اعلام کرد و بهترین بازیکن هفته کسی نبود جز کیلا تورنتون از تیم یوته. تورنتون در این فصل به طور متوسط با 22 امتیاز، 14.5 ریباند، 4.5 پاس گل، 4 توپ ربایی برای هر بازی آمار خیره کننده ای از خودش ارائه داده. اون این هفته رو با 15 امتیاز 11 ریبان شروع کرد و موفق شد تیمش رو با امتیاز 77/50 در برابر مارشال پیروز کنه. اون با مجموع 33 دابل دابل جز 12 نفر برتر در تاریخ بسکتبال آمریکاست. با سریع ترین فوتبالیست های جهان آشنا خواهیم شد. بازیکن بارسلونا الکسیس سانچز با سرعت 30.1 کیلومتر در ساعت. آرین روبن از بایرن مونیخ با 30.4 کیلومتر در ساعت. فرانک ریبری بازیکن سال 2013 اروپا با 30.7 کیلومتر در ساعت. وین رونی مهاجم منچستر با 31.2 کیلومتر در ساعت. لیونل مسی با سرعت 32.5 کیلومتر در ساعت. تئو والکات با 32.7 کیلومتر در ساعت. کریستیانو رونالدو بازیکن سال جهان در سال 2013 با 33.6 کیلومتر در ساعت. آرون لنون با 33.8 کیلومتر در ساعت. گرت بیل با 34.7 کیلومتر در ساعت. و سریع ترین فوتبالیست جهان آنتونیو والنسیا با 35.1 کیلومتر در ساعت. ویدئوی جالب این هفته اختصاص داره به مرور عکس‌های مربیای سرشناس دنیا. شماره 10، آرسن منگر. شماره 9، لوئیس ون گال. شماره 8، یواخیم لو. شماره 7، کلارنس سیدورف. شماره 6، مربی سرشناس فابیو کاپلو. شماره 5، گواردیولا. شماره 4،
یورگن کلوپ. شماره 3. کارلو آنجلوتی. شماره 2. دیوید مویس. و آقای خاص خوزه مورینیو. برای اونایی که دنبال ماجراها و حاشیه‌های جالب تو دنیای ستاره‌های ورزش می‌گردن، بهترین جا شبکه‌های اجتماعیه. ما هم سری زدیم به صفحه فیسبوک و توییتر بعضی از اونا. در صفحه توییتر کریستیانو رونالدو یه تبلیغ نایک دیدیم با عنوان همه چالش‌ها یک چالش جدیده. در این کلیپ که علاوه بر کریستیانوی پرتغالی، نیمار برزیلی و وین رونی ستاره انگلستان هم حضور دارن، از هواداران فوتبال دعوت میکنن که به تماشای جام جهانی 2014 برزیل بپردازن. با هم تیکه های از این ویدیوی تبلیغاتی رو تماشا میکنیم. ستاره دو و میدانی جهان اوسین بولت نشان داده که علاقه خاصی به تیم منچستر یونایتد داره و بازی‌های این تیمو خیلی جدی دنبال میکنه. ستاره همیشگی بارسلونا لیونل مسی در توییترش آمار گلزنی خودش در 3 ماه اخیر رو گذاشته. مسی در 20 بازی اخیر 22 تا گل زده و 9 تا پاس گل داده که در نوع خودش قابل توجهه. ماریو شاراپووا بعد از قهرمانی تو یکی دیگه از رقابت‌های جهانی با گذاشتن این عکس در صفحه توییترش بعد از پایان بازی از هواداران خودش تشکر کرد و خوشحالیش رو با همه اونا تقسیم کرد. در بخش پایانی اسپورت استارز با هم تصاویر برتر هفته رو تماشا خواهیم کرد. در اسپورت استارز این هفته به سراغ ورزشکارها و چهره‌های مشهور دنیای ورزش رفتیم. هر هفته همین ساعت با ما همراه باشید در اسپورت استارز.